دوستا گوشتم تیار است. گوشت بریان ماشاءالله. پات روغن داره. ماشاءالله ماشاءالله. خیلی ببین خیلی ببین. دوستا دیگه حالی دیگه مرغ میندازیم، مرغ بریان میکنیم. پاتشه ماشاءالله. واه واه چه یک مرغ بریان ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. تو دوستا یک طرف گوشت پخته دیگه طرف دار میکنیم به این شکل. گوشت بخیر شده، گوشت بخیر میکشیم داخلی طرفا. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا گوشتم تیار است. گوشت بریان ماشاءالله. واه واه واه. دوستا دیگه گوشتم دیگه بخیر پخته شده. گوشت بریان باشه که بخیر چه مزه میده. بسم الله. خوبش هستنی کاکا؟ واه برو تارم میده.